با وجود مشغله‌های تحصیلی، شما همچنان در کنار پدرتان به یادگیری ساز و شعرهای آشیقی پرداختید. اما در سن 21 سالگی با مهاجرت به استان البرز، شهرستان هشتگرد، تصمیم گرفتید که نوازندگی قپوز را به صورت حرفه‌ای و کلاسیک بیاموزید. این تصمیم نقطه عطفی در مسیر هنری شما بود. پس از فوت پدرتان در سال 1386 شما با عزمی راسخ در سال 1388 به یادگیری و تمرین شبانه روزی پرداختید و با تلاش‌های بیوقفه در سال 1393 توانستید ساز قپوز را به صورت کلاسیک و با نوت‌خوانی بیاموزید. از سال 1395 تا کنون شما نه تنها نوازنده‌ای برجسته بلکه یک استاد و مربی بوده اید که شاگردان زیادی را آموزش داده اید. حضور شما در جشنواره‌ها، مراسم‌های فرهنگی، هنری، عروسی‌ها و یادبودها نشان دهنده تاثیرگذاری شما در جامعه هنری است. دریافت مقام‌ها و لوح‌های تقدیر از ارگان‌های مختلف از جمله اداره فرهنگ و ارشاد اسلامی، بسیج هنرمندان و خانه موسیقی آشیغلار گواهی بر مهارت و تعهد شما به این هنر ارزشمند است. و در نهایت دریافت تندیس افتخار نقطه درخشانی در مسیر هنری شماست. این تندیس نه تنها نمادی از تلاش‌های بیوقفه و مهارت شما بلکه گواهی بر تاثیرگذاری